وقتی من صحبت از آداب پژوهش میکنم که بخشش هم اصلا به آداب حتی فیلمسازی هم مربوطه، این هست که ما با یک کارت فیلمسازی، با یک دوربین در دست، یک قدرتی پیدا میکنیم که به خودمون اجازه میدیم وارد حیطه‌های مختلف بشیم. انتظار داریم در همه خونه‌ها باز باشه، اجازه بدن ما بریم فیلم برداری کنیم، با کفش تا ته خونه‌شون بریم. نمیدونم اگر ما میگیم سکوت، همه باید سکوت کنن. درسته اینا الزامات کار ماست، ولی این دلیل بر حق ما در وارد شدن به حیطه اختیار و پرایوت آدما نداره. این که ما چطور روبرو میشیم با آدمی که مقابلمون هست. شما اگر تحمل یک فضای نه چندان تمیز، میدونم تحمل فضای غیر تمیز تقریبا برای همه غیر ممکنه، ولی اگه به عنوان فیلمساز، به عنوان پژوهشگر وارد یه فضا میشین و اول دستمال بگیرین جلو دماغتون، چی جوری انتظار دارین پای حرف دل اون آدم بشینین؟ این که اگر هم لول با نگاه اون آدمی که در برابرش قرار گرفتین، شما رو به عنوان یک فرد تحصیل کرده که از بالای شهر اومده که قرار زندگیشو دگرگون کنین نبینه، چی جوری میخواین باش ارتباط برقرار کنین؟ یه مثال براتون بیارم، البته این مثال خاصه، یعنی برای شخص خود من، ولی میخوام بگم چقدر این هم لول شدن، چه به لحاظ فیزیکی چه به لحاظ نگاه، پونتاویوی شما به اون کسی که مقابل دوربینتون نشسته چقدر مهمه. چند وقت پیش برای نوشتن یه فیلمنامه به یکی از مناطق عشایری رفتیم و وارد یک چادری شدیم که اون معلم نازنین عشایری وسط اون برهوت خشک کثیف پر از زباله و آشغال یه چادر اون وسط، این چادر خودشو واقعا وقتی این وارد اونجا می شدین، مفهوم انسان، مفهوم معلم، مفهوم مسئولیت، مفهوم خیلی خیلی چیزای با ارزش رو تو اون چند متر داخل چادر می دیدین. تمیزی و نظافتی که در اونجا رعایت شده بود، اون تزیینی که با نقاشی بچه‌ها، با جمله‌های خود بچه‌ها که معلم از اونها یک اسلوگانایی ساخته بود، به در و دیوار زده بود، این نظم نشستن این 7-10 تا بچه، اصلا یه موقعیت خیلی خیلی الهام بخش بود، چون اصلا موضوع کارم معلم روستایی بود. منم پیش خدا باده بکن شنم دعا کردم دعا باز ای خدای مهربان بشنو دعاهای من، آب برای مادر، آب شادی بابا، خونه و صفا بده به جان من. دست بزنید. خب این بچه‌ها رو زمین نشسته بودن به طور کاملا طبیعی روی اون گلیما و ذوق که ما حالا یه مهمونای از شهر رفتیم. من به دلیل مشکل جسمی که چند سال پیدا کردم، مشکلی که تو زانوام هست، امکان نشستن رو زمین رو ندارم دیگه. اینا مجبور شدن که یه چارپایه پیدا کردن که من رو اون چارپایه بشینم. واقعا بغض امانمو بریده بود. فهمیدم که رخشان دیگه یه چیزایی گذشته. یعنی من حتی رو اون چارپایه نمیدونم 40 سانتی احساس میکردم موقعی که این بچه ها به من اینجوری نگاه میکنن، خانم اینجور خانم اونجور، من دیگه نمیتونم رابطه درست برقرار کنم. یعنی خودم رو حداقل در جایگاهی دیگه نمیبینم که بشینم مثل گذشته کنارشون ولوشیم رو زمین با هم گپ بزنیم، یا اون معلمشون که اونجا بود. حالا این مثال خیلی فیزیکاله، یعنی ما داریم راجع به مشکل جسمی حرف میزنیم، ولی من میخوام بگم آدمی که مقابل ماست یه وقت یه مجرمه. این مجرمی که اگر اون زندانبان بگه حرف بزن وقتی این خانم میگه،
اون از ترسش باید حرف بزنه، ولی اگه من اجازه بدم زندانبانی باش اینجوری حرف بزنه، من دارم سوء استفاده میکنم از موقعیتم. یه مثال دیگه یادم میاد که باز برای خودم خیلی خیلی درس بزرگی بود. یه زمانی تازه کانون اصلاح و تربیت دختران تأسیس شده بود. خب اصلا تأسیس کانون اصلاح و تربیت و جدا شدن دختران جوان از زندانیان حرفه‌ای، از زندان زنان حرفه‌ای که این بچهای جوان میرفتند و هر کدوم یک متخصص در خلاف و جرم بیرون می آمدن. وقتی این کانون درست شد خب خیلی برای من خوشحال کننده بود و میرفتم با این بچه‌ها دورانی رو با هم سر می کردیم. یه روز که رفتم اونجا مدیر کانون گفت که اگه میشه دفتر من بشینید، چون گروه فیلم برداری اومدن دارن فیلم برداری میکنن. رفتن منم اونجا واقعا اون دوران نه تصمیم داشتم راجع به این موضوع فیلم بسازم نه هیچی، ولی اصلا بودن در اون فضا و شناخت اون فضا به نظرم اگر انجام نمیشد من یه چیزی کم داشتم. به هر حال نشستم، بعد از مدتی اون گروه اومدن و از دم در اتاق مدیر کانون رد شدن. خداحافظ خانم، خداحافظ، خیلی ممنون. و من رفتم طرف سوله‌ای که این بچه‌ها یا سالونی که این بچه‌ها دخترای جوون اونجا بودن. معمولاً همیشه آمبیانس اون سالن از بیرون صدای فریادا، کتک‌کاری‌ها، همدیگر رو دریدن‌ها، نمیدونم یه روز خونی که پاشیده شده بود از خودزنی یه دختر به شیشه ها، اصلا صحنه‌های عجیب و غریب. اون روز برعکس همیشه من دیدم صدای شلیک، خنده. و وقتی وارد شدم بچه اومدن خاله رخشان بیا برات یه چیزی تعریف کنیم، بیا برات بگیم. گفتم چه؟ گفت اینا اومدن از تلویزیون فیلم گرفتن، همشون رو فیلم کردیم. گفتم یعنی چی همشون رو فیلم کردیم؟ گفت یک قصه هایی ساختیم، همه رم اینا ضبط کردن، بعد همشون شروع کردن اکت کردن. خب بچهای جوون پر از هیجان و انرژی، وقتی روسریشون رو اینجوری میبندیم مقابلمون میشونیم، بعدم بهشون میگیم که شما الان خیلی پشیمونین از این موقعیتی که دارین دیگه، یعنی تلقین میکنی. اینا هم شروع کرده بودن یک قصه های عجیبی ساختن و آخرش که ما پشیمونی، ما میخوایم به زندگی سالم برگردیم، اگر اونجوری بشه فلان بشه، و همه رو نقش بازی کرده بودن. من اونجا واقعا تفاوت این که شما برای شناخت یه موقعیت میرید زندگی میکنین، سر میکنین، درک میکنین، با اینکه یه روز دوربین رو ور میدارین و میرید یه جا و شروع میکنین آدم ها رو نشوندن عین ماکت و اون نتیجه که خودتون میخواین از این میخواین. کاری ندارم 2 هفته بعد اتفاقا اون فیلم رو من دیدم که از تلویزیون خودمون پخش میشد. میخوام بگم فاصله بین درک آدم‌ها و رعایت آداب پژوهش، آداب فیلمسازی برای هر فیلمساز بر اساس منش و رفتار شخصیش و سواد و شناختش متفاوته و خوبه که تجربه‌های همدیگر رو بشنویم، شاید برامون در جاهایی کارآمد باشه. در پژوهش برای نوشتن فیلمنامه دانش کلی فیلم رو پیدا می‌کنی، دانش کلی که ممکنه بر اساس گفتم آمار، ارقام، منابع مطالعاتی باشه. نظرات کارشناسی لازم رو به دست میاری. از همه مهمتر اون دوران سر کردن با اون شخصیت‌هایی هست که بایشون روبرو میشی. مجموعه اینا به یک شناخت شما رو میرسونه. این سر کردن ها یک شناخته. من برای پژوهشگری که پرهیز داره که حتی مثلا از رفتن به یک فضای حاشیه شهری، از اینکه با وسیله نقلیه عمومی بره تعجب میکنم. یعنی من فکر میکنم که اصلا خود این نفس به نفس بودن با آدمایی که تو اتوبوس از شهر میرن به حاشیه شهر
کسایی که زندگیشون در اونجاست. اگر قرار رو زندگی به فرض حاشیه شهریا کار کنین، این بخش مهمی از زندگیشونه. سر کردن و رسیدن به درک موقعیت شخصیت‌ها بعداً به کار میاد برای نوشتن خود فیلمنامه، برای شخصیت پردازی. کجا واقعاً شخصیت‌های فیلم از قالب یک ماکت در میان و گوشت و پوست و خون پیدا میکنن؟ اونجایی که شمای نویسنده، شمای فیلمساز لایه‌های مختلفی رو کنار هم گذاشته باشین و یک شخصیت رو از مجموعه اینا ساخته باشین. در پژوهش برای نوشتن فیلمنامه کسی پرسشنامه دستش نمیگیره و بره مثل به فرض یک مأمور آمار و یک سری اطلاعات جمع بکنه. وقتی که به طرق مختلف واقعا دیگه این راهی نداره من بگم چطور ممکنه که شما دسترسی مثلا به برقراری ارتباط نزدیک با 50 تا خانواده مثلا حاشیه نشین شهر پیدا کنید. کم کم اینا تجربه هایی که آدم راهاشو پیدا میکنه. فقط به صرف مجوز و معرفی نام و اینا نمیشه وارد حریم خصوصی آدما شد. ولی وقتی وارد حریم خصوصی آدما میشیم، وقتی پذیرفته میشیم، فشار، مسئولیت، هر اسمی روش بذاریم، بر عهده ما هست. زمانی بوده که در برابر یه همچین موقعیتی ممکنه اون چه که مشخصاً به موضوع تحقیقم مرتبط بوده 10 دقیقه از حضورم در اونجا بوده، ولی 4 ساعت به خودم اجازه ندادم از جام بلند شم، چون در برابر اون امکانی که اون خانواده فراهم کرده و اون اجازه‌ای که به من میده که سر سفرش بشینم و از پنهانی ترین لایه‌های شخصیش، زندگیش برام حرف بزنه، چون جایی نداره که حرفشو بزنه. آدمای جامعه‌ای که در برابرمون قرار میگیرن، چه در زمان پژوهش چه در زمان نوشتن فیلمنامه، اینا کیس نیستن. یعنی با آدما به عنوان کیس نباید نگاه کرد، به عنوان تومه‌ای که عجب زندگی پرتلاطمی داره که من قصه زندگی اینو بنویسم. یعنی مرعوب قصه زندگی آدما نباید شد. در پژوهش باید همدل شد، نزدیک شد با شرایط واقعی. من نمیگم که تایید بکنیم. بارها و بارها و بارها در زندان با مجرمان که قتل، سرقت، نمیدونم جرایم مختلف داشتن روبرو شدم. خب طبیعتاً کارشون مورد تاییدم نیست، ولی درکشون الزام شناخت منه. من نمیرم اونجا که قصه مرعوب کننده‌ای پیدا بکنم و بر اساس اون قصه بنویسم. معمولاً در زمانی که برای پژوهش در مقابل یک شخصیت قرار میگیرم و با هم گفتگو میکنیم، سعی میکنم تو اون زمان یادداشت نکنم. یعنی یه جور این یادداشت کردن به نظرم میاد که فاصله ایجاد میکنه. گاهی با اجازه خود اون فرد صدا رو ضبط میکنم با اطمینان به این که اینا فقط برای پژوهشه. گاهی در مواردی که حساسیت کمتره اجازه داشتن یه دوربین کوچیک که فقط موقعیت رو ثبت بکنه. بعد اون هایلایت های صحبت رو حتما یادداشت خواهم کرد، ولی در مواجهه رو در رو تصمیم میگیرم این کارو نکنم. میگم همون حالت مکانیکی پرسشگری پیدا میکنه. حجم خیلی زیادی از راش‌های تو دوران پژوهش دارم که در مواردی واقعا اون راش‌های پژوهشی از خود اثری که ساخته شده حتما خیلی مرعوب کننده تر، نمیگم بهتر، مرعوب کننده تره، ولی به دلیل اون قول و قراری که با کسی که مقابل دوربینم حرف زده، خب هرگز و هرگز اونا استفاده نمیشه. معمولا سعی میکنم در نوشتن فیلمنامه با یک همکار فیلمنامه نویس با همدیگه مشترک کار کنیم. سعی میکنم که نه در همه جا، ولی در مواردی که اهمیت داره و حتما میتونه به شناخت اون همکار فیلمنامه نویسم هم کمک کنه، به اتفاق با هم بریم. یه نکته هم بگم،
پژوهش انجام نمیشه که فیلمنامه زمانی که شروع میکنه به نوشتن دیگه پژوهش تموم شده باشه. نه، پژوهش به یک مرزی میرسه و به یک شناختی میرسونه که آدم اجازه رفتن به طرف نوشتن فیلمنامه رو پیدا کنه. ولی بارها این اتفاق میتونم بگم همیشه افتاده که در طول نوشتن فیلمنامه‌ام نیاز شده که باز یه موقعیتی رو بیشتر بریم بشناسیم، یا سوالاتی پیدا شده که بعداً رفتیم و با همین ابزاری که صحبتشو کردم نتیجه تحقیق رو آوردیم و با اون همکار مشترک فیلمنامه نویس استفاده کردیم برای نوشتن فیلمنامه.